بسم الله الرحمن الرحیم. روزگاری این دیار خشک و بی آب و علف، بیگانه با خورشید و نور، این کویر این بر دلگیر و تهی از شادمانی و سرور. سرزمینی بود که از آن قلبها رنجور و صورتها عبوس، مرده بود اینجا جوان مردی و ایثار و وفا، مردمی مردانگی ها رخت بربسته بود از یادها، از گل و نخل و قناری، از ترنم های باران، از هزار بیخبر بود از تمام روشنی ها این دیار. ارتباط مردمان با آسمان ها تیره بود، در چنین وضعی زبون باید که مردی شیردل آید به دور، مردی از جنس بلور، از جنس آب و آفتاب، مردی روشن طرز خورشید، از زلال چشمه ناب، تا خزان را بشکند گلدانها را پر کند از بذر یاز. در ظلمت شبهای تار آمد نوید روشنی، تابید بر دلهای در ظلمت امید روشنی. دشت بلوچستان خزان را بس که عادت کرده بود، از بس سیاهی صحن دل را دشت ظلمت کرده بود. با نوبهاران بوی باران این دمن بیگانه بود، با بوی گلهای بهارستان چمن بیگانه بود. جهل مرکب بین مردم تا به اوج خود رسید، مانند مرغان مهاجر از میان عزت پرید. ناگه درخشیدن گرفت از صبح دم نور امید، از پشت کوه ظلمت و تاریک خورشیدی دمید. مردی ز خورشید آمد و تاریکی شب را زدود، او با خودش سرسبزی و بوی بهار آورده بود. او پرچم اسلام را در خانه ها کرد اهتزاز، بانگ اذان سر داد و شد دلها پر از عطر نماز. او تحفه ایمان به اقوام بلوچستان بداد، او طلعتی رخشان درون پیکر عالم نهاد. او مولوی عبدالعزیز، او عاشقی دل داده بود، بهر فداکاری برای دین حق آماده بود. دارالعلوم زاهدان اوج خلوص ناب اوست، روشن حریم انجمن از نور عالم تاب اوست. او تیرگی ها را زدود از آسمان این دیار، تابید نور معرفت از چهرهش خورشیدوار. سیراب شد رگهای خشک خسته جانها از خمش، دلهای مردم شد منور از چراغ انجمش. آب حیات آورده ای از تو خدا خوشنود باد، روحت قرین بارش صد رحمت و صد جود باد. بر جسم ها پوشانده است او خلعت انسانیت، شمع دعا افروخته در خلوت انسانیت. ای اهل سنت بنگرید اینجا چراغی روشن است، که از نور او تابنده جان خسته مرد و زن است. او کیست؟ او خورشید مکی شیخ الاسلام عزیز. او سرور و سالار ماست این بنده پاک و تمیز. صد جان شیرینم فدایت ای همه نور و سرور، ای جمله پاکی جمله خوبی جمله ایمان و شعور. می‌دهد عطر هدایت به جهان مسجد مکی، نوبهار است به آماج خزان مسجد مکی. هر که چشمش به لقای طرب انگیز تو افتد، می شود در نظرش عشق عیان مسجد مکی. سالها در نظر اهل وفا مرهم درد است، می زداید غم دل از همگان مسجد مکی. هر که گم کرده رهش با تو به این ره می آید، راه حق را به شما داده نشان مسجد مکی.
بانگ قرآن چوز گل دسته او برمیخیزد وه که دارد چه صفایی رمضان مسجد مکی. مسلمین از همه جا سوی هدایت می آیند تا تنین افکند آواز اذان مسجد مکی. چشم خفاش نخواهد نگرد جلوه نورش گشت در دیده دشمن شکران مسجد مکی. ای خدا حفظ نگهدار و امانش باقی کن از بد ابرهه ظلم زمان مسجد مکی. مردم از خون جوانان شما لاله دمید ما همه گشته شویم گر تو بمان مسجد مکی. ای جوان باش نمازی و به مسجد رو کن این بنا را تو ز جان قدر بدان مسجد مکی. مردم از خون جوانان شما لاله دمید ما همه کشته شویم گر تو بمان مسجد مکی. ای جوان باش نمازی و به مسجد رو کن این بنا را تو ز جان قدر بدان مسجد مکی. این بنا را تو ز جان قدر بدان مسجد مکی. تکبیر.